همیشه تقسیم سهام بین فاندرها و مؤسسین استارتاپ‌ها و کسب و کارهای مختلف یکی از مهمترین و چالش برانگیزترین اتفاقات ابتدای شکل‌گیری و حتی در ادامه کسب و کارها به حساب میاد. تو این ویدیو میخوام تمام متدها و نکات مهمش رو بهتون بگم. خب سلام علیکم، من مانوئل هستم و تو این کانال در مورد استارتاپ و کسب و کار اینترنتی صحبت میکنم. اگه به این مسائل علاقه‌مند هستی حتما این کانال رو سابسکرایب بکن تا هیچ ویدیویی رو از دست ندی. خیلی از شما توی ابتدای شکل‌گیری احتمالاً مشکل اساسی که بهش برمیخورد اینه که خب ما چطور باید سهام رو بین خودمون تقسیم بکنیم، فاندرها بر چه مبنایی باید سهام دریافت بکنن و چه روش‌هایی براش داره و چه نکات و چه مشکلاتی رو میتونه در ادامه براتون داشته باشه. فراموش نکنید که تقسیم سهام و کلا مباحث مرتبط با فاندرها میتونه پرریسک‌ترین مسائل استارتاپ ها باشه که حتی میتونه موجب شکست استارتاپ ها و فیل استارتاپ ها بشه. پس این نکات خیلی مهمه و باید بهش توجه بکنید. اما نکته مهمی که باید در موردش خیلی خیلی جدی باشید تو ابتدای شکلی استارتاپتونه. زمانی هستش که خب همه چی گل و بلبل، پولی وجود نداره و عملا هیچی وجود نداره. وقتی هیچی وجود نداره خب همه میگن اوکی الان فلان که بذار بگذره، مثلا این ماه نه ماه بعد نمیدونم سال بعد در مورد صحبت میکنیم، نه به داره نه به باره. همه اینا بله شاید در عمل درست باشه وقتی که استارتاپ هیچ تراکنشی نداره و خب نکته فعلا وجود نداره. اما همیشه میگن بزرگان ما میگن جنگ اول به هست صلح آخر هست. پس این شفاف بودنه و همون اول جنگ کردنه بهتر از این که خب خدایی نکرده استارتاپتون یا بیزنستون رشد بکنه از یه جا بعد به خاطر فقط مسائل پیش پا افتاده مثل این کل بیزنستون هوا بشه، کل استارتاپتون تحت شعاع قرار بگیره. پس به نظرم همون ابتدا این قرارداد رو باید امضا کنید. چه قراردادی؟ قرارداد کوفاندر اگریمنت. این قرارداد کوفاندر اگریمنت میگه که هر کسی چه سهامی داره، چه چیزی رو باید برداشت کنه، تا چه شرایطی باید این کار بکنه و کلا تمام آن چیزی که بین خودتون توافق کردید تو این اگریمنت باید آورده بشه. این اگریمنت رو کامل جدی بگیرید که خیلی از استارتاپ ها رو نجات داده یا اگر نبودش موجب شده که استارتاپ شکست بخوره. خب بدون فوت وقت میخوام تو بخش اول متدهای مختلف این بحث تقسیم سهام رو بهتون بگم. اصلا کلا در ابتدای شکل‌گیری چه روش هایی وجود داره که بتونیم سهام رو با هم تقسیم کنیم. خب روش اول یکی از آسون ترین روش ها هستش، روش تقسیم مساوی هستش. یعنی بدون هیچ دردسری، بدون هیچ درگیری میام میگه اوکی چند نفریم، 4 نفریم، 100% سهام تقسیم برای 4 25% هر کدوم میگیریم. این آسون ترینه ولی خب نکات مثبت و منفی داره. اول اینکه خب پیچیده نیست، راحت میتونید ازش استفاده بکنید، بر اساس تعدادتون میتونید رو تقسیم بندی بکنید. اما معایب زیادی هم داره. تو مرحله اول شاید این تقسیم سهام عادلانه برای همه جذاب باشه. وقتی که جلوتر میره سهم آدما بالا پایین میشه، تلاش آدما بالا پایین میشه و تاثیرشون تو بیزنس بیشتر میشه. خب اونی که بیشتر داره تاثیر میذاره احتمالاً ناراضی تر میشه و احتمالاً یا دچار مشکل میشه اون تیم یا اصلا تیم از هم میپاشه. پس به نظرم این روشه اگر خانوادگی هستید، دوستی هستید که حالا میتونید مثلا حالا زیاد براتون مبسای مهم نیست و به قول معروف جیب تو جیبه، میشه روش فکر کرد. ولی حالا یه سری غریبه با هم خواستید شروع بکنید و کلا اصلا شاید فردا روز احتمال میدید که این مشکل براتون ایجاد بشه، حتما اگر هم این تقسیم مساوی رو انجام میدید در نظر بگیرید تو اون قرارداد کوفاندریتون یا کوفاندر اگریمنتتون کامل بنویسید آقا مثلا این به این شکل اینجوری بوده و این هر کسی این شرایط و این وظایف رو داره. یه روش دیگه هم بحث مدل وزدهیه. یعنی اینکه خب آدم‌ها بر اساس یه سری پارامترها میان درصدشون مشخص میشه، اصلا فارغ از این که این استارتاپ اصلا ارزشش چقدره، والویشنی که احتمالاً خواهد داشت بشه شکل، میایم یه سری پارامتر در نظر میگیریم. مثلا اینکه ایده برای کیه، میشه یه پارامتر یه درصدی میتونه داشته باشه. ایده اولی برای کیه، نمیدونم کی وقت بیشتری رو صرف میکنه، یعنی یه پارامتر میتونه میشه وقت صرف شده یا زمان صرف شده بر هر کسی. سرمایه نقدی یعنی میزان سرمایه نقدی که هر کسی آورده، بر اساس اون بیایم تعیین بکنیم که چقدر مثلا
این پارامتر تاثیر داره و وزن بدیم بهش و نهایت هم تخصص و میزان سنیوریتی اون آدم. یعنی خب آدم هر چقدر سنیورتر باشه احتمالاً هزینه فرصت و زمان تمام شده اون آدم بیشتره، احتمالاً این آدم باید وزن بیشتری داشته باشه، یعنی سهام بیشتری رو داشته باشه. پس این روش وزندهی بر اساس یه سری پارامترها میتونه اون عدالتی که مد نظرمون رو هست رو ایجاد بکنه. مثلا بگیم که حالا اینجوری هم میتونیم تعریف کنیم، اونی که صاحب ایده است مثلا 5 تا 10% بگیره، اونی که میاد بیزینس رو مسئولیتش رو بر عهده میگیره، مسئولیت اجراییش رو بر عهده میگیره، مسئولیت سودآوری و تحقق اون هدف با اونه، حالا مثلا میشه مدیر اجرایی یا سی او به قول معروف، اون مثلا 20% 15%. بعد اونایی که خب حالا توی جایگاه دیگه هستن مثلا بیان بر اساس این درصدشون رو بالا پایین کنن. در این مراحل ما میایم یه ارزش گذاری اولیه انجام میدیم. مثلا بر اساس ارزش گذاری میگیم 1 میلیارد این تا 5 سال آینده ارزش خواهد داشت، مثال دارم میگم. حالا منی که مثلا 100 میلیون آوردم و فقط دارم سرمایه میارم، اینجا مثلا یک پارامتر ریسک هم داریم، مثلا اونی که پول میاره یا اونی که پول نمیاره. اونی که پول میاره احتمالاً ریسک بیشتری متحمل میشه. پس مثلا اینجا 100 به جایی که مثلا 10% بگیره، ما میگیم با یه ضریبی بشه 15%. یعنی اونی که 100 میلیون میاره ارزش 1 میلیارد، اگه 100%شو در نظر بگیم 15% برای این آدمه، فقط سرمایه آورد. یه نفر فقط سرمایه آورد، سرمایه میاره مثلا همین 100 میلیون رو میاره، اما ایده هم با این آدم بوده 5% بیشتر، مثلا 10% خود سرمایهش، 5% ریسکش، 15% خود ایده، 5% 20%. فول تایم هم قراره تایم بذاره، مثلا چقدر میخواد تایم بذاره این آدم، مثلا سینیوره. حالا اگه این آدم بخواد بیرون کار بکنه، مثلا بر اساس سنیوریتیش مثال میزنه 20 میلیون میخواد حقوق بگیره، 20 میلیون حقوق میخواد بگیره، در یک سالش میشه 240 میلیون، در 2 سالش میشه 480 میلیون. پس این آدم اگر 2 سال به صورت تمام وقت در این بیزنس شما باشه، فقط هزینه فرصتش، یعنی میتونسته بره یه جای دیگه حقوق بگیره بدون افزایش نمیدونم تورم و هر چیز دیگه، این آدم 480 میلیون بعد میگرفته. پس حالا بگیم 500 میلیون. پس اینجا همین الان 50% میتونه از اون سهام رو در نظر بگیره، بعد به اضافه اون 20% که حساب کردیم، یعنی عملاً 70% این آدم خواهد بود، 15% اون آدمی که آورده و احتمالاً یه نفر دیگه هم خواهیم داشت که درصد مابقیش رو میگیره بر اساس همین فرمولی که در موردش صحبت کردیم. پس اینجا پارامترهایی که خیلی احتمالاً مورد توجه باید قرار بگیریم که کسی کی سرمایه میاره، کی تمام وقت میذاره، کی پاره وقت میذاره، چقدر وقت میذاره، بر چه مبنایی این وقت رو میذاره و چه خروجی باید بگیره. همه اینها باید در اون قرارداد کوفاندر اگریمنتتون بیاد. خب میرسیم به روش تقسیم سهام سوم که بهش میگن تقسیم سهام پویا یا داینامیک اکویتی اسپلیتینگ. خب این روش یه جورایی پیشرفته تر و دقیق تر نسبت به روش های دیگه به حساب میاد و بیشتر هم بر اساس ارزیابی عملکرد امتیاز داده میشه. مثلا ما تو مرحله اول میایم یه سیستم امتیازی ایجاد میکنیم، مثلا میگیم که 50% برای اون سعی و تلاش و وقتی که برای استارتاپ گذاشته میشه که خیلی مهمتره در نظر گرفته میشه، 30% برای سرمایه، 20% برای تخصص. بیایم در نظر بگیریم 3 تا فاندر داریم، 100 میلیون آوردن، یکی 50 یکی 30 و 20. فاندر اول که 50 گرفته نصف این 30% براشه 15% و 15% مابقی هم برای دو نفر دیگه تقسیم میشه، همینجوری 50% زمان. حالا بحث ولی بر اساس تخصص، حالا میایم اون تخصصا رو امتیازدهی میکنیم هر کسی رو بر اساس اون تخصص، مثلا میگیم خب کدوم کریتیکاله برای این کسب و کار، مثلا مدیریت کسب و کار، بیزینس، مارکتینگ، فنی، حقوقی، اینا رو همه رو میایم بررسی میکنیم، بر اساس اون 20% هم تقسیم میکنیم. 50% اولیه اون داستان همین، یعنی اون سهام همون اول تقسیم میشه، 50% بعدیش میره در گذر زمان بر اساس عملکرد آزاد میشه. خب این 3 تا روش تقسیم سهام هستش و هر کدوم هم میتونه بر اساس نیاز شما با هم ترکیب بشه، مشکل خاصی وجود نداره. اما من میخوام بیشتر وارد بخش دوم بشیم، اون نکات مهم تو تقسیم سهام رو با هم صحبت بکنیم. خب نکته اول و مفهوم اول مفهوم وستینگ یا حق السهم مشروط هستش. یعنی چی؟ یعنی که آدم‌ها بر اساس گذر زمان و بر اساس اون دلیوری‌ها و بر اساس اون خروجی که میخوان سهامشون آزاد بشه. خیلی مهمه که تو 2-3 سال اول فاندرها توی استارتاپشون باشن و بهش متعهد بمونن. تو بحث وستینگ یه سری نکته مهم میشه. یک مفهوم داریم به نام کلیف.
کلیف چیه؟ اون دوره زمانی هستش که ما میگیم مثلا تقسیم سهامی انجام نمیشه. مثلا شما اصلا 1 سال اول تعهد داری بمونی، اصلا این تقسیم سهامی هم اتفاق نمیفته. از سال بعدی مثلا من سهامم 30%، تو سال اول هیچ سهامی نمیگیری، وظیفته که سال اول بمونی. از سال دوم مثلا 25%، 30% این باز میشه. یعنی هر سال که بمونی 30%، 40% این پول شما، این سهام شما آزاد میشه. این بسیار حائز اهمیت بچه‌ها و در نظرم بگیرید که حتما این رو توی قرارداد کوفاندر بیارید. چند بار من اینو دارم تکرار میکنم چون خیلی مهمه. دقیقاً چجوری، با چه شرایطی کلیف چند ساله است؟ معمولا 1 ساله است. خب بعدش چند وقت به چند وقت قراره این سهام شما آزاد بشه و حالا مثلا معمولا هم تو 4 سال 25% در نظر میگیرن. و نکته مهم این هستش که باید اون انتظاراتی که در هر سال از اون آدم میره نوشته بشه به صورت شفاف. فردا اینجوری نیست که آقا من باید حتما بمونم تا سهامم آزاد بشه. خب نهایتا به یه نتیجه میرسیم که سهامدارا خب این آدم عملکرد خوبی نداره یا شرایطش خوب نیست، از یه جا بعد یواش یواش یا میگیم اوکی تو موندی یا نموندی، یا درصد تو میتونی بخری، مثلا اون 2 سالی که مونده رو میتونی بخری، یا نه مثلا ما به جات میخریم، یا حالا یه هر توافق دیگه‌ای که دارید. خب یه مفهوم دیگه داریم به نام سویت اکوئیتی یا لون. یعنی اینکه چی؟ شما اگر سرمایه نقدی نمیتونی بیاری، به جاش باید وقت بذاری. یعنی اون هزینه فرصتت، هزینه‌ای که به جایی که شما بری یه جای دیگه کار بکنی، پول کارمندی بگیری و مشکلی بابتش نداشته باشی و هیچ ریسکی رو تحمل نکنی، تو باید بیای زمانت رو توی استارتاپ بذاری. منی که پول میارم خب قاعدتا ریسک هم بیشتره، ولی توی که پول نمیاری بعد زمانت رو بذاری. خب بر اساس اون زمانت عمل کرد و اون خروجی که داری مرحله بر اساس همون داستان وستینگ شما درصد سهامت آزاد میشه. یه داستان دیگه هم داریم به نام ریورس وستینگ. یعنی اول اون داستان وستینگ رو بیخیال میشی، اون کلیف و نمیدونم هر سال بخوای انقدر بمونی و اینها، آزاد شدن اینها رو میذاریم کنار. شما سهام همون اول به شما داده میشه. خب چون قاعدتا باید شرکت ثبت بکنی دیگه. اگه بخوای شرکت ثبت بکنی، میای تو کوفاندر اگریمنت یا اون قراردادی که دارید ریورس وستینگ در نظر میگیری. میگی که اوکی تحت هر شرایطی، هر اتفاقی بیفته، مثلا شما سال اول رفتی سهام صفر میشه، سال دوم فقط 25% میگیری، 75% پخش میشه مثلا بین فاندرهای دیگه بر اساس این درصد، سال دوم اینجوری، سال سوم اینجوری و سال چهارم به این شکل. یعنی این برعکس. یعنی شما به جایی که مرحله به مرحله این درصد و 25% باز کنی، 100% رو بهش میدی و بر اساس عملکرد اتفاقی که میفته 25% شاید ازش کم میکنی، اصلا همه رو ازش میگیری. این میشه ریورس وستینگ. مفهوم دیگه که باید تو این داستان در نظرش بگیرید. اما یک نکته خیلی مهم و بحث خیلی مهم که باید بهش توجه بکنید، بحث رقیق شدن سهام هستش. این دایلوشن پلان یا رقیق شدن، یعنی پلان رقیق شدن رو هم باید ابتدای فعالیت در مورد صحبت کنیم. یعنی چی اصلا رقیق شدن؟ آقا مثلا ما هممون رو هم 100% سهام داریم. اگه بخوایم یک سرمایه‌گذار بگیریم، سرمایه‌گذار 20% بیاد بگیره، خب این 20% رو کی باید بده؟ من باید بدم، تو بدی، کی باید بده؟ خب اینجا میاد بحث دایلوشن مطرح میشه. یعنی آقا همه به یک نسبت 20% سهامشون کم میشه تا ما بتونیم به این آدم 20% سهام بدیم، به اون بازیگر جدید. اصلا میخوایم به یک کارمندی ایساب بدیم، یعنی اون سهام تشویقی بدیم به یک کارمند. پس نهایتا اضافه شدن هر سهامدار جدید این داستان رقیق شدن رو جدی‌تر از قبل میکنه. حتما توی بحث سرمایه گذار هم باید بهش توجه بکنید. وقتی قرارداد سرمایه گذاری میبندید، باید حتما اون رقیق شدن رو سرمایه گذار هم در نظر بگیرید که اونم باید رقیق باشه. تو رانده بعدی که اگه میخواید جذب سرمایه بکنید، این رقیق شدن خیلی مهم میشه. اما دایلوشن پلن چیه؟ کلا دایلوشن پلن قراره به شما بگه که آقا ما الان هممون صدیم، بازیگر اول اومد چند درصد، همه رقیق میشیم، چه جوری اصلا با چه درصدی قرار بازیگر بعدی بیاد، سوم به همین شکل. یعنی تقریبا تو میای هر راند مشخص میکنی وضعیت سهامداری و کلا کپ تیبل ما قرار چه تغییراتی تو گذشت زمان بکنه. این هم خیلی نکته مهمی که باید بهش توجه بکنید.
خب دمتون گرم که تا الان با من همراه بودید. میدونید این مسائل خیلی خیلی میشه در مورد صحبت کرد. من یه اپیزودم اینجا ضبط کردم در مورد بحث اصلا جذب سرمایه و بحث‌های حقوقی و اینها اینجا میذارم، هم در مورد بحث قراردادهای سرمایه‌گذاری، همین بحث وستینگ و امثال هم با آقای اسلایمر عزیز صحبت کردم. میتونید اینجا اپیزودش رو ببینید. دمتون گرم که تا الان پیش من بودید. تا الان اگه سابسکرایب نکردید حتما این دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله هم بزنید، هیچ ویدیویی رو از دست ندید. اوکی دیگه حرفی نیست. ممنونم از شما. روز و شب خوبی رو براتون آرزو میکنم هر تایمی که دارید این ویدیو رو میبینید. خیلی مخلصم. تا ویدیوی بعدی، فعلا.